اگر به دنبال یک رسیپی فوق‌العاده راحت، خوشمزه و بی دردسر هستید، پیشنهاد میکنم که این نازک نارنجی فوق‌العاده رو آماده کنید که عطر و بوش بی‌نظیره و کنار یه استکان چای خیلی میچسبه. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی فوق‌العاده رو آماده کنیم. در ابتدا 120 گرم کره رو با 120 گرم پودر شکر با هم مخلوط میکنیم و به مدت 1 دقیقه هم میزنیم. من اول با همزن خاموش یه مقدار این دوتا مواد رو با هم مخلوط کردم که موقع هم زدن پودر شکر خیلی گرده هاش به اطراف نپاشه. حدود 1 دقیقه که هم زدیم و یه مقدار رنگ موادمون روشن شد، سفیده تخم مرغ به میزان 110 گرم داریم که سفیدمون رو هم اضافه میکنیم. فقط دقت کنید دوستان که به هیچ عنوان از کره گیاهی استفاده نکنید که شیرینیتون موقع پخت پهن میشه. سفیده تخم مرغ و نوک قاشق چایخوری وانیل رو هم به مواد اضافه کردم و 1 دقیقه دیگه با همزن هم میزنم. پیشنهاد میکنم که حتما این شیرینی رو آماده کنید، چون همونطور که گفتم به خاطر عطر کره یه طعم و یک عطر بی‌نظیری داره و کنار یه استکان چای خیلی میچسبه. حتما امتحانش کنید. این شیرینی خوبی که داره شما میتونید هم به صورت نرم سروش کنید و یا حتی اگر کریسپی و حالت کوکی شکل دوست داشته باشید میتونید اون مدلی داشته باشیدش. بعد از اینکه موادمون رو هم زدیم، به میزان 100 گرم آرد سفید رو بهش اضافه میکنم و با لیسک هم میزنم. حتما از کره حیوانی استفاده کنید تا بافت موادتون خیلی شل نشه. ببینید باید به این حالت در بیاد. بعد از اینکه موادمون با هم مخلوط شدن، کف سینی که چرب کردیم و کاغذ روغنی پهن کردیم، مواد رو پایپ میکنیم و داخل فری که از قبل به مدت 10 تا 12 دقیقه گرمش کردیم با درجه 180 درجه قرار میدیم. من داخل فر که گذاشتم به مدت 12 تا 15 دقیقه گذاشتم تا شیرینی هم بپزه. اطراف شیرینی که رنگ طلایی گرفت نشون دهنده پخت کامل هست و میتونید از داخل فر خارجش کنید و روی اون رو با پودر پسته و یا عسل تزیین کنید. این شیرینی فوق‌العاده نرم و لطیفه. بعد از آماده شدن حتما بذارید سرد بشه و بعد داخل ظرف دربسته نگهداری کنید و اگر مثل من دوست دارید که به حالت کریسپی باشه که کنار یه استکان چای میل کنید، بذارید در معرض هوا قرار بگیره، 1-2 روز بمونه. بعد از اینکه کاملا خشک شد میتونید کنار یه استکان چای میل کنید. دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید که مطمئنم خوشتون میاد. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.